کسانی که نماز اول وقت نمیخونن نماز نفرینشون میکنه. میگه ضیعک الله کما ضیعت، خدا تو رو ضایع کنه. امشب یه حدیثی دیدم، من میخواستم این حدیث رو بگم. آقا این حدیث خیلی عجیبه، من در عمرم همچین حدیثی ندیده بودم. روایت داره اگر در خانه بی نماز باشه، من در عمرم این حدیث ندیده بودم. ان النبی صلی الله علیه و آله قال اذا کان فی بیت من لم یصلی نزع الله و البرکت من ارزاقه. برکت رزقشون میره، رزقشون برکت نداره، هر چی میزنن چیزی تو بساطشون نیست. و اعمارهم، عمرشون هم 30 ساله 40 ساله میمیرن تونسو. و ینزل علیهم فی کل یوم 70,000 لعنه، روزی 70,000 هم لعنت برشون میاد. یه بی نماز تو این خونه، اونها دیگه همه نماز شب خونن اما لعنت میاد برای اونا. و یخرجون من الدنیا بغیر ایمان، حتی نماز شب خونم که از دنیا میره بدون ایمان از دنیا میره. چه اثری داره اون بی نماز تو این خونه؟ ای گفتی چرا اون نماز شب خونم بی ایمان از دنیا میره؟ بگی کی میگه؟ برای اینکه اون بی نماز رو میدید اخمش تو هم نمیکرد. پس یه بی نماز تو خونه باشه چند ضرر داره؟ برکت رزق میره، برکت از عمر میره. 70,000 لعنت، ملائکه لعنت میفرستن. و بدون ایمان اهل یخرجون جمع ها، نه فقط اون که نماز نمیخونه، یخرجون یعنی همه اهل خانه بدون ایمان از دنیا